سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حال و احوالتون خوب باشه. اینجا غرب تهرانه و تو این ویدیو میخوام بخشای جدیدی از مرکز خرید لوکس اوپال رو بهتون نشون بدم. اگه یادتون باشه روزای قبل فودکورت و شهر بازیش رو بهتون معرفی کردم. لینکش رو میذارم که اگه دوست داشتید مجدد تماشا کنید. مرکز خرید اوپال 14 طبقه داره و یکی از مجلل ترین مراکز خرید تهرانه. امکانات فوق‌العاده زیادی هم داره که تو ویدیوهای مختلف بهتون معرفی کردم. ما الان تو طبقه 4 هستیم که به اوپال استایل معروفه. طبقه 4 تا 6 برای فروش انواع پوشاک، کیف و کفش و شال و روسری در نظر گرفته شده. برندهای زیادی تو این طبقات فعالیت دارن و قیمت محصولات مناسب قشر مرفه جامعه است. یکی از طبقات محبوب و شلوغ این پاساژ اینجاست که به اوپال کیدز معروفه. اوپال کیدز توی طبقه 3 قرار داره و شهر بازی و شهر مشاغل کودکان از تفریحات محبوب این طبقه است. در کنارش هم فروشگاه‌های زیادی به طور تخصصی انواع پوشاک، اسباب بازی و لوازم التحریر سنین مختلف رو عرضه می‌کنن. آرایشگاه، کافی شاپ و اتاق جشن هم برای کودکان طراحی شده که از امکانات خوب اینجاست. اینجا طبقه -2 اوپاله. تو این طبقه هایپرمارکت بزرگی قرار داره که حدود 6000 متر مربع مساحت اونه. در کنار شیرینی فروشی، خشکشویی و داروخونه هم قرار داره. این طبقه -1 اوپاله و به اوپال هوم معروفه.
توی این طبقه انواع لوازم خونه و آشپزخونه، کالای خواب، لوازم روشنایی و مبلمان و لوازم دکوراتیو عرضه میشه. محصولات کیفیت خیلی بالایی دارن و تنوعشون هم خیلی زیاده. مثل همیشه لینک آدرس مرکز خرید اوپال رو تو قسمت دیسکریپشن ویدیو قرار دادم و میتونید به راحتی از طریق اون مسیریابی کنید. دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید و خوشحال میشم اگه با لایک ویدیو از من حمایت کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزهای آینده به مکانهای جذاب بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. از همتون ممنونم.